کارمندان ریاست اگنتی نظارت مواد نشعاور در ولایت مختار کوهستان بدخشان روز 12 مای در حدود دیهه برچید جماعت پورشنف نوی شغنان شهروند احمدبک و فراموز احمدبکوویچ سال تولدش 1997 زاده و استقامت کننده جماعت شیرینجانوف را دستگیر کردند. اگنتی ضد مواد مخدر گفت که احمدبکوف با مسئلت پیشکی با یک شهروند جمهوری اسلامی افغانستان که شخصیتش برای تفتیشات نومعلوم باقی میموند، برای به دست آوردن مبلغ مفت برای قاچاق به خرید و فروش و انتقال مقدار بزرگ مواد مخدر دست داده است. هنگام از نظر گذرانی از داخل برخلطه پولوئتیلنی رنگش سفید که به احمدبکوف تعلق داشت، 50 عدد بسته های سلفانی ماده های جگرنگ بوی مخصوص داشته دریافت گردید. معاین کرده شد که ماده های مصادره گردیده مواد نشعور نوع 86 بوده، وزن خالص آن 25 کیلوگرم و 830 گرم را تشکیل میداد. خبر داد است مرکز مطبوعات اگنتی ضد مواد مخدر تاجیکستان. در رابطه با این حادثه نسبت به فراموز احمدبکوف بر اساس دو بند کودکس جنایی تاجیکستان ماده 200 قسم 4 بند 10 معاملات غیر قانونی با مواد مخدر به مقدار مخصوصا بزرگ و 289 قسم 3 قاچاق مواد مخدر پرونده جنایی آغاز کردند. به احمدبکوف برای معاملات غیر قانونی مواد مخدر از 12 تا 20 سال زندان و برای قاچاق از 8 تا 12 سال زندان تهدید میکند. تاجیکستان که با افغانستان منبع اساسی تولید افیون، اشیش و هیروئین دنیا قریب 1400 کیلومتر مرز مستقیم دارد، در سالهای آخر با یک مسیر عمده قاچاق مواد مخدر افغانی به بازارهای سیاه شمال سیاره اساسا به روسیه و قزاقستان تبدیل یافت است. بنا به حساب ها هر سال در تاجیکستان بیش از 2 تن مواد مخدر یافت و مصادره می شود و صدها نفر با جرم دست داشتن در قاچاق مواد مخدر محکوم به سالهای طولانی زندان می شوند. حالا در زندانهای روسیه نیز تقریبا 2000 شهروند تاجیکستان با جرم قاچاق مواد مخدر ادای حکم می کنند.